درود و خوش آمد به دوستانی که با ما هستند، در کنار ما هستند. در حدود 4 ساعت تا 12 شب به وقت اروپای مرکزی اتاق باز خواهد شد. یک دنیا سپاس تشکر از شما، از جناب آقای معین‌زاده، از جناب آقای دکتر پارسی، از جناب آقای هومر آبرامیان، جناب آقای مانی و بقیه دوستان و میهمان امشب برنامه جناب آقای هوشنگ معین‌زاده هستند. بررسی کتاب بشارت خدا به زادگاهش باز خواهد گشت و دوستانی که صاحب نظرانی که صحبت خواهند کرد آقای مانی هستند، آقای هومر آبرامیان هستند. میکروفون یک لحظه آزاد بکنیم برای جناب آقای مانی. من هم خدمت یکایک که اساتید، ادب دوستان و یارانی که در اتاق هستند درود میفرستم. بسیار بسیار خوش اومدید، در قلب ما جا دارید. امیدواریم که امشب در 4 ساعتی که در پیش داریم فضای آرام و مناسب برای تبادل اندیشه داشته باشیم، به ویژه سخنان بسیار عمیق، فلسفی و شیرین استاد معین‌زاده که کتاب‌های گوناگونی در فلسفه خداشناسی نوشتند و تازه ترین کتابیشون بشارت امشب مورد بررسی یاران قرار خواهد گرفت. من فکر میکنم این برنامه تا ساعت 11 شب به وقت اروپا ادامه خواهد داشت. از ساعت 11 تا 12 رو هم میگذاریم برای دوستان دیگری که در اتاق حضور دارند و احیاناً پرسش هایی از آقای معین‌زاده و سخنرانان دیگر خواهند داشت و پاسخ هایی که احیانا خواهند شنید. من از خانم قریب ایکس خواهش میکنم ابتدا به اختصار و به کوتاهی آقای معین‌زاده رو معرفی کنند، گرچه ایشان برای اهل فرهنگ، اهل کتاب و اهل فلسفه کاملا شناخته شده هستند، به ویژه در برون مرز. با این همه بد نیست برای یادآوری و برای برخی از عزیزانی که ممکن است کمتر با ایشون آشنا باشند، خانم قریب ایکس ایشون رو معرفی کنند و آنگاه آقای معین‌زاده گفتگوی امشب خودشون رو آغاز کنند. با تشکر از شما دوستان. جناب مانی، اگر اجازه بدید قبل از معرفی جناب آقای معین‌زاده، نامه ای رو که یا پیامی رو که جناب آقای دکتر شفا فرستادن، اول در شروع اتاق ضمن تشکر از ایشون این نامه رو به سمع عزیزان برسونیم و بعد در مختصری در مورد جناب آقای معین‌زاده صحبت خواهیم کرد. جناب دکتر شجاع‌الدین شفا به مناسبت گده همایی امشب ما پیامی رو فرستادن که اجازه میخوام براتون این پیامو بخونم. دوستان گرامی، چون به علت یک بیماری نسبتاً ممتد امکان حضور در همایش گرم امروزی شما را ندارم و از آن گذشته با نحوه سخن گفتن در پالتاک نیز آشنا نیستم، به نام یکی از دوستان دیرین آقای معین‌زاده اجازه می خواهم پیام کوتاهی را به وسیله دوست ارجمندم آقای عسکری در ارتباط با برنامه بسیار جالب امشب خدمتتان بفرستم تا دست کم از شرکت غیر مستقیم در این مجمع محروم نمانده باشم. دوست ما هوشنگ معین‌زاده امروز به اصطلاح شال و کلاه کرده و شخصا به میدان آمده است تا دیدگاه‌های چند ساله اش را از آفرینش و از برداشت انسان خدایی خود با علاقمندانی که با کتابهایش آشنایی دارند
یا امروز آشنا خواهند شد در میان بگذارد و من این میدانداری او را به سال نیک میگیرم. چند سال پیش که نخستین کتاب معینزاده به نام خیام و آن دروغ دلاویز را خواندم، احساس کردم که نوآوری جالبی در عالم ادب معاصر پارسی روی داده که جایش خالی بوده است، و آن ارائه رمان فلسفی است که در جهان غرب سابقه ای طولانی دارد. امروز با انتشار ششمین و آخرین کتاب او میتوان گفت که در این راستا مؤلف ما با موفقیت به هدف خود دست یافته است، یعنی به صورتی که مسلماً خودش بهتر توضیح خواهد داد، خواننده خیش را یک بار از زمین به آسمان و بار دیگر از آسمان به زمین آورده است تا همراه او قدم به قدم راهی را بپیماید که خدای مورد بحث او در این مجموعه پیموده است. می‌دانیم که نشر چنین مجموعه‌ای جز در شرایط روشنگری که امروزه زمین ساز انتشار این نوع آثار است ممکن نمی شد، و از این بابت باید گفت که هم این نهضت روشنگری حقی بزرگ به گردن معینزاده دارد و هم معینزاده حقی بزرگ به گردن جنبش روشنگری. در این راستا باید این ابتکار نویسنده را که کلیه این مجموعه ششجلدی از طریق اینترنت به رایگان در دسترس ایرانیان درون مرزی و برون مرزی گذاشته شود هم صمیمانه تقدیر کنم و هم به او تبریک بگویم، و می دانم که همه دوستان حاضر نیز در این باره با من شریک هستند. 4 سپتامبر 2006، دکتر شجاع‌الدین شفا. آقای هوشنگ معینزاده در آذر ماه 1316 در شهر تبریز متولد شده است. فارغ التحصیل دانشکده افسری ایران و دانشکده نیروی دریایی ترکیه است. تا درجه سرهنگ دومی در رشته های مختلف نظامی مشغول خدمت بوده و سپس از ارتش به وزارت راه و سازمان بنادر منتقل می شود. در زمان نخست وزیری آقای شریف امامی با سمت مدیر کل امور اجرایی نخست وزیر به نخست وزیری منتقل و تا پایان رژیم پادشاهی در این سمت مشغول انجام وظیفه بوده است. هوشنگ معینزاده فعالیت فرهنگی خود را پس از خروج از کشور آغاز کرده است. او اولین کتاب خود را با نام خیام و آن دروغ دلاویز در سال 1376، یعنی در 60 سالگی خود منتشر و با همین کتاب نیز به شهرت رسید، تا جایی که امروز هم وقتی نام او مطرح می گردد می گویند نویسنده خیام و آن دروغ دلاویز. معینزاده پس از آن 2 سال متوالی هر سال 1 کتاب منتشر کرد که عبارتند از آن سوی سراب، کمدی خدایان یا هفت خان آخرت، و پس از آن کتاب یکی از فرزانگان ایرانی را با نام مستعار شهریار شیرازی با عنوان پیامبران خرد در پیکار با تاریکی هزارها راوی راستاری و انتشار داد، و
و این کتاب نخستین اثر روشنگری داخل کشور بود که به همت معین‌زاده در خارج از کشور منتشر شد و در واقع با این کتاب راه مبادلات فرهنگی درون و برون مرز هموار شد. در دنباله آن کتاب دیگر خود آیا خدا مرده است را منتشر کرد و آخرین اثر او نیز بشارت خدا به زادگاهش باز می‌گردد می باشد که امروز مورد بررسی قرار خواهد گرفت. آنچه از ویژگی‌های کار این نویسنده باید گفته شود این است که معین‌زاده آغازگر و پایه‌گذار نوشتن رمان فلسفی در ادبیات ایران است. در عین حال او موضوعات فلسفی را بر خلاف گذشتگان به زبان ساده و قابل فهم همگان به درون جامعه برده است. دیگر اینکه برای تفهیم بهتر موضوعات عمیق و پیچیده فلسفی به طنز نویسی که در بیشتر آثار او خودنمایی می کند متوسل می شود. شاید یکی از دلایل استقبال از نوشته های معین‌زاده طنزهای شیرین و تلخی باشد که جا به جا در تمام کتاب های او به چشم می خورد که متاسفانه تا به امروز کمتر بدان ها توجه شده است. بیشک بی‌پروایی و شهامت و شجاعت او در نقادی فلسفی مسائل بنیادی الهیات جایگاه ویژه‌ای دارد، چرا که تا به امروز کمتر کسی به این صراحت درباره مقولات مربوط به الهیات مانند توحید و معاد مطلب نوشته است. جالبی دیگر کار معین‌زاده این است که او تنها نویسنده است که به علت عدم امکانات مالی هزینه های تمام کتاب هایش را پس از خیام و آن دروغ دلاویز از راه پیش فروش آنها تأمین کرده است، کاری که حداقل در خارج از کشور بی سابقه است و در این حال نشان دهنده این واقعیت که اگر کتابی خوب و با ارزش باشد ایرانیان نیز مانند سایر ملل حاضرند این کتاب‌ها را حتی پیش خرید کنند. با تشکر از شما عزیزان، از جناب آقای معین‌زاده خواهش می‌کنم بفرمایید، میکروفون در اختیار شماست. با درود به دوستان عزیز، همه کسانی که در این گرد همایی شرکت کردن و سپاس از جناب مانی گرامی که این فرصت را برای من فراهم کردن که بتوانم کتاب بشارت را به اتفاق دوستان صاحب نظر مورد بررسی قرار بدهیم. صحبت من درباره کتاب بشارت در دو بخش انجام خواهد گرفت. در بخش نخست درباره چگونگی پیدا شدن ایده بازگرداندن خدا به زمین صحبت خواهم کرد و توضیح مختصری هم از خود ایده‌ای که بشارت آن را دادم و عرض خواهم رسان. در بخش دوم نیست اشاراتی به محتوای کتاب بشارت خواهم داشت. با اجازه دوستان گرامی، صحبتم را با مقدمه کوتاهی از شکل‌گیری حرکت روشنگری آغاز می‌کنم که به نحوی به فعالیت‌های فرهنگی من ارتباط دارد. از همون اوایل که به قدرت رسیدن آخوندها و نمایان شدن ماهیت
زمانداران رژیم اسلامی و به ویژه کینه و عداوت آنها با فرهنگ ایران مثل همه دورانهای تاریخ مملکت ما، فرهنگ سالاران ایران پا به میدان گذاشتند تا از میراث پربار فرهنگ سرزمین خود پاسداری کنند. این فرهنگ سالاران دلیر در دو زمینه مختلف ولی با یک هدف مشترک مبارزات فرهنگی خود را آغاز کردند. نخستین حرکت بازگشایی فرهنگ گذشته ایران و نشان دادن ارزش‌های والای آن بود و حرکت دوم نیز به منظور نمایاندن چهره حقیقی و محتوای واقعی فرهنگی بود که آخوندها به عنوان دین اسلام و مذهب شیعه آن را نمایندگی می کردند. دینشورانی که حرکت دوم را به راه انداختند اکثرا در خارج از کشور بودند که از همان آغاز حرکت به دو گروه تقسیم شدند. گروهی معتقد بودند که چون نقد اصول بنیادی ادیان باعث خدشه‌دار شدن دین و ایمان مردم می شود لذا نبایستی پا به این حریم گذاشت. به باور آنها می بایستی فقط عملکرد آخوندها و قرائت آنها از اسلام به چالش گرفته شود. در مقابل این گروه دسته دیگری می گفتن خیر، اگر می خواهیم از مصیبت‌های نظیر مصیبتی که امروزه گریبان کشور و ملت ما را گرفته است نجات پیدا کنیم، ناچاریم زیر بنای مکتب ادیان الهی به ویژه اسلام را در تمامیت آن مورد بررسی و نقادی قرار دهیم. چنانکه در غرب نیز در عصر روشنگری اندیشمندان بزرگ آنها با مسیحیت چنین کردند و توانستند ملتشان را از دست آباء کلیسا و احکام الهی آزاد سازند و تمدن کنونی را پای ریزی کنند. در اینجا خاطر نشان می کنم که من با این گروه هم عقیده و همراه هستم و به همین علت نیز تمام تلاش خود را به بازگشایی، بررسی و تحلیل نقادانه زیربنای فکری مکتب ادیان به اصطلاح الهی یعنی توحید و معاد متمرکز کرده ام. کتاب بشارت با این دیدگاه و در ادامه مباحثی نوشته شده است که من از چند سال پیش در نقد الهیات آغاز کردم. در دو کتاب خیام و آن دروغ دلاویز و حبخان آخرت قدم به قدم تمام ماجراهایی را که به قول ادیان الهی پس از مرگ انسان را خواهد داد به صحنه کشیده و بهشت و دوزخ را چنان که نقد کردم به نمایش در آورده و روشن کردم که اصل معاد و بهشت و دوزخ فقط یک خیال پردازی محض و افسانه سرایی فریب دهنده برای مردم جاهل عرب 1400 سال پیش بوده است و بس. در دو کتاب آن سوی سراب و آیا خدا مرده است نیست به استناد مندرجات تورات و قرآن و افاضات فلاسفه الهی، فقها و محدثین به مبحث توحید یعنی خدای یکتا پرداخته و با داده‌های علمی و استدلال‌های عقلی دلایل عدم حضور چنین صنمی را در عالم هستی به ویژه در روند زندگی انسان‌ها به اثبات رسانده‌ام. با اینکه من
در زادلای بخش های مختلف هر یک از این کتاب ها نظرات خود را منعکس و در پایان هر یک از آنها نیز بخشی را به حقیقت این توهمات اختصاص داده ام، با این همه برای اینکه از مجموعه الهیات خود نیز یک نتیجه کلی به دست دهم وعده داده بودم که پس از آیا خدا مرده است فلسفه انسان خدایان را ارائه و مبحث الهیات خود را به پایان برسانم. من نوشتن فلسفه انسان خدایی را شروع و چندین ماه نیز روی آن کار کردم، اما به دلایل نامشخصی در پایان رساندن این کتاب دچار مشکل شدم، تا اینکه این فکر به سرم آمد که شاید هنوز حرفای ناگفته‌ای درباره خدا هست که بایستی قبل از ارائه این فلسفه مطرح گردد. به دنبال آن نیز این پرسش برایم پیدا شد که آیا با خدایی که خدا باوران او را ساکن زمین آسمان میپندارند میشود چنین فلسفه‌ای را به مردم عرضه کرد یا نه. با تعمق و تفکر در پاسخ این پرسش بود که ایده بازگرداندن خدا به زمین در اندیشم پیدا شد و لازم دیدم که پیش از ارائه فلسفه انسان خدایی خدا را به زمین بازگردانم. چنین بود که نطفه ایده بازگرداندن خدا به زمین در اندیشم بسته شد. 2 سال پیش متولد گردید که من نام این نوزاد را بشارت گذاشتم و همکنون این ایده تازه به دنیا آمده به 2 سالگی رسیده تا که این زاده اندیشه به بالندگی برسد معلوم نیست. ایده بازگرداندن خدا به زمین از نظر فلسفی یک ایده نو و بکیز در فرهنگ و ادبیات ایران و جهان اسلام تا آنجایی که من مطالعه کردم هیچ یک از اندیشمندان به آن نپرداختند. در فرهنگ و ادبیات غرب نیز که من بدانها دستی کوتاهی دارم تا کنون به چنین دیدگاهی بر نخوردم. البته بسیاری از اندیشمندان و به خصوص عرفای ما از بودن خدا در زمین سخن گفتن. حتی پیغمبر اسلام در قرآن خود به نزدیک بودن خدا به انسان آیه نازل کرده است، اما صحبت آنها و دیگرانی که خدا را به صورت وجدان انسان می شناسند و کسانی که مانند حلاج بانگ انالحق می زنند و یا همانند بایزید بسطامی خدا را در جبه خود می بینند سخنی دیگر است. ایده بازگرداندن خدا به زمین، آنچه من بشارت آن را دادم، مربوط به خدای ادیانی است که امروز نزدیک به 3 میلیارد انسان در آسمان نشین بودن او باور دارم و من این خدا را در یک دستگاه فلسفی به زمین بازگرداندم و برای نشان دادن ضرورت بازگرداندن او نیز ده‌ها دلیل و برهان ارائه و به استناد اسناد و مدارک مستند ثابت کردم که این خدا چه به نام یهوه و چه در مقام پدر آسمانی و چه به عنوان الله اکبر در آغاز پیدایش خود مانند همه خدایان پیشین ساکن زمین بوده است. می دانیم که در موضوعات فلسفی هر صاحب اندیشه‌ای نظرات خود را عنوان می کند. این نظرات ممکن است در بد و عمد مورد توجه قرار نگیرند، اما
به عنوان یک نظریه فلسفی هرگز به فراموشی سپرده نمی شود. ایده ها را زمان با خود به آینده می کشد و به آیندگان می سپارد تا با پرورده شدن از نو مطرح گردند. در این مرحله نیز قبول یا عدم قبول آن بستگی به این دارد که مطرح کننده بعدی چه کسی، در کجا، در چه زمان و با چه زبانی آن را مطرح می سازد. ایده برگرداندن خدا به زمین نیز به احتمال زیاد چنین سرنوشتی خواهد داشت. من از این که تا کنون صاحب نظران ما این ایده را جدی نگرفته و درباره‌اش به بحث و فصل نپرداختند بسیار متاسفم. به نظر من این بی‌توجهی بیش از هر چیز بی اهمیت تلقی کردن افکار و اندیشه های هممیهنان ما می باشد. به گفته یکی از دوستان، اگر این ایده به گونه‌ای که در بشارت مطرح شده است به یکی از زبانهای زنده دنیا مطرح می‌گشت، بحث مفصل و داغی در میان صاحب نظران در می‌گرفت. بسیاری درباره‌اش سخن می‌گفتند و مطلب می‌نوشتند و چه بسا دوستان ایرانی ما نیز که بشارت را با سکوت برگزار و با بی‌اعتنایی از آن گذشتند، با ترجمه آن از یک زبان زنده دنیا به تلاش می افتادند. چنان که درباره آثار بسیاری از نویسندگان قبل و حتی نظرگاه پیش پا افتاده آنها انجام می دهد. اما چون این ایده از اندیشه یک ایرانی تراوش کرده و فقط هم به زبان فارسی عرضه شده، مثل هر ایده دیگری ایرانی در محدوده زبان فارسی و در گرد و خاک بی اعتنایی ها پنهان می ماند تا زمانی که از ما بهتران آن را از نو عرضه کنند، بی آن که نامی از کسی ببرند که برای نخستین بار این ایده را مطرح کرده است. گفتنیست این گونه مسائل درباره ما ایرانیان بسیار اتفاق افتاده است. چنان که حدود 1000 سال پیش ابوریحان بیرونی با همه امکانات محدود زمان خود کروی بودن زمین را عنوان و حتی قطر آن را با اندک اختلافی با امروز اندازه‌گیری کرده بود، در حالی که وقتی که کوپرنیک پس از قرن‌ها کروی بودن زمین را از نو مطرح کرد، هیچ اشاره‌ای به نام بیرونی ما نشد. مولانا هم چند صد سال پیش از داروین نظریه تکامل را در کتاب فاخر خود مثنوی آورده بود، اما در زمان مطرح شدن دوباره این نظریه توسط داروین و دیگران کوچکترین صحبتی از نام عارف بزرگ ما نکردند. من به شخصه بر این باورم که ایده بازگرداندن خدا به زمین اگر هم امروز مورد توجه قرار نگیرد، روز روزگاری از نو مطرح و مورد قبول عامه مردم قرار خواهد گرفت، چرا که بشر برای رها شدن از دست احکام ظالمانه‌ای که به نام خدا بر او تحمیل می شود، بایستی روز روزگاری تکلیف خود را با این بابا روشن کند. یکی از راه های ساده آن نیز این است که به همان گونه که خدا را پله به پله به زندگی انسان تحمیل کردن، سایه او را نیز اندک اندک از سر او کم کند. بازگرداندن خدا به زمین می تواند نخستین قدم در راه رهایی انسان از این مخمصه هزاران ساله باشد. بشارت در این حال حامل پیامی است برای همه انسان هایی که به دلایل مختلف نمی خواهند
یا نمی توانم بی خدایی را بپذیرم و به خدای تعریف شده در ادیان و مذاهب نیز اعتقادی ندارم. در این پیام به زبان ساده ولی مستند به این انسانها گفته شده است که اگر هم حتما می خواهند خدایی داشته باشند، این خدا را نه در آسمان بلکه بایستی در همین زمین جستجو کنم. و به همین منظور نیز من پس از بازگرداندن خدای پنداری به زمین، جایگاه او و همزادش شیطان را نیز برای این انسان‌ها معین و مشخص کردم و امیدوارم هرچه زودتر بتوانم فلسفه انسان خدایم را با خدایی که در زمین و میان ما انسان هاست تهیه و ارمغان دوستداران حقیقت کنم. با تعریفی نوع از خدا، با طرحی نوع از خدا باوری و با فلسفه نوع ورای آن چه تا کنون درباره خدا مطرح بوده است. از توجه دوستان سپاسگزاری می کنم و این بخش از صحبتم را خاتمه می دهم.